به نام خداوند بخشنده و مهربان. سلام بینندگان عزیز. خبری فوری. در شهر برزنیکی فیسبه 20 تاجیک را بازداشت نموده است. خدمات فدرالی به خطری روسیه فیسبه ساعت 5 صبح دیروز 18 نوامبر 20 نفر تاجیک را از خانه‌های استقامتیشان در شهر برزنیکی منطقه پرم بازداشت نموده به شهر پرم مرکز این منطقه برده است. طبق اطلاع منبع ما این 20 نفر را از 7-8 خانه بازداشت کردند و هنگام یوریش کارمندان فیسبه در دو خانه را شکستند. هنگام شکستن در خانه وضع یکی از تاجیکان که بیماری قلب داشته است با شدت وخیم شده او را به بیمارخانه بردند، اما بعد بهتر شدن وضعش او هم به شهر پرم انتقال داده شده است. سبب این بازداشت ها هنوز معلوم نیست، اما طبق یک اطلاع تصدیق شده بازداشت با درخواست مقامات تاجیکستان صورت گرفته است. یک هفته قبل در این شهر 2 نفر را بازداشت نموده بودند که یکی آنها الکی در اختیار مقامات تاجیکستان قرار گرفته است. منبع ما میگوید چند نفر دیگر از صبح دیروز بدرک شدند و تلفن‌های دستیشان خاموش کرده شده است. تا نشر این خبر هیچ اطلاعی از آنها دسترس نشد. از بینندگانی که در این منطقه قرار دارند خواهش می شود هر اطلاعی از بازداشت شدگان یا ناپدید شدگان در اختیار دارند لطفاً به ما ارسال نمایند. در سوختار 6 مهاجر تاجیک جان باختند. سوختاری شدید شب جمعه بر شنبه 18 نوامبر سال روان در فابریکه مرغ‌پروری ابسولوت اگروی ولایت تیومن سر زده به جان 6 نفر مهاجر کاری از تاجیکستان ضامن شد. خبرگزاری های روسی اطلاع می دهند که 3 نفر دیگر به دلیل زهرآلود شوی به بیمارستان انتقال یافتند. نظر به معلومات مقامات روسیه که به سفارت تاجیکستان رسیده است، شهروندان تاجیکستانی در سوختار فابریکه مرغ‌پروری جان باخته از 20 تا 29 سال داشتند. گفته می شود که نیازوف سال تولدش 1987، روزیف 1988، شودیف 1989، میروف 1994، نوروف 1994، نظروف 1994 و شریف 1996 از جمله آن نفرانی هستند که در سوختار تیومن هلاک شده اند. تاکید می‌گردد که آنها در واگن بودو باش می‌کردند که در نزدیکی فابریکه مرغ‌پروری گذاشته شده بود و از دود غلیظ زهرآلود شده و جان باختند. خدمات سوختار نشانی اطمینان دارد که سوختار در این فابریکه از رسیش کوتاه ناقل‌های برقی سر زده و این فاجعه را به بار آورده است. مقامات روسیه گفته‌اند که 3 مهاجر دیگر تاجیک با نام ام رحمانوف، اولیموف و قاسیموف هنوز در بیمارستانند و تحت معاینه پزشکان قرار دارند.